دوستا و قمای گل سلام درو کم نم درو بارش منه تمای پیشین است دیگه ما بخشش باشه سوالات کست کلو ما فرصت نداشتم که جواب بدم. امروز کم فرصت شد ما کست صرف یک سوال کست جواب میدم که در نظر از ما بسیار اهم است و تسلسل امروز پیشنه 6 ویدیو است که ما جور کرده بودم. منی خب اول ما طرف سوال مرم از بعد کست موگم که جواب از ما صورت چطور است اورم کست در شروعات مگم و از بعد کست ما تفصیل شرکست مگم. خب سوال کست ای تربط که در زیر یوتیوب ویدیو هم کست یک دنازی قوما کست از ما گفتد مطلب اول نیش سوال نیست اون گفت کمی که ما مطلب جور کرده بودم که آذرا کسته چطور میتونی مطلب می کٹا مسئله از موقع است نه که مطلب مو درباره تجارت جهانی که ما در گم زدم که آذرا از خاطر زو شکست خورده در دور عبدالرحمن که آذرا از قط تجارت جهانی کسته کنیک نبود و ای که مطلب مو قط خوره کسته راست نتنسته از او دور تا امروز را وجهش از خاطر زو است که آذرا نتنسته خود خوره قط تجارت جهانی کسته وابسته کنی ناکامی آذرا کسته باعث ازی است که باعث ازیش ده که آذرا قط خوره راست نتنسته بس زیر زو کسته یک از قوما از ما پرسان مطلب که پرسان خیر مطلب کسته چرکی سوال گفتنم شو گفتد مطلب شما سر میره دیونه حصه زیرم کسته جور کن دیگه ما از قوما معذرت میخوایم شاید 2 هفته تیر میشه یا 1 هفته تیر میشه که مطلب ما پیشنه ویدیو کسته که پست کرده بودم ویدیو رو به هر حال امروز کم موقع ملاو شد ما دیونه حصه زیر کسته جور منم و زیر از ویدیو که مطلب یک قومای دیگه از ما پرسان کرد خو سرجی مطلب شما وقتی که درباره کاربارا گپ میزنین شما چیز تجویز منین کدام کاربارا را که شما تجویز منین دوست از ما اندازی از ما است که اوناس کویت هستن دیگه مزو خاطر لیکن در نظر از ما در ذهن یک گلو قومای دیگه از ما است که مطلب در دیگه جای هم که است میشنه اونام شاید در ذهن بای خوب صحیح است مو گپ شما قبول کن شاید این سوال یک گلو قوما باشه که مطلب بگه خوسه ما مطلب گپ شما قبول کردم که مثلا مو آذرا کی باعث شکست او چیز کی باعث شکست آذرا شد دوی بود که آذرا کسته از تبدیلیایی که دمنه در لیول سطح جهانی میشد از دور بود یک وجهش که دور بود چرا که آذرا از تجارت جهانی دور بود و این گپ ترم بور مو قبول داره که مطلب آذرا خود که قد خراس نتونست از خاطر زو که حصه ناکام بود در ذی که مطلب او حصه تجارت جهانی باشه. خب علی موچ طور شونی مطلب تو علی خو صحیح گفتر مقبول کردی دنوانی حل چی طور چیز مگی حل چطور مگی یعنی اگر مثلا تو آذرا اگر توخ کنی ما مطلب پیش از کی تفصیل چی بور ما میخوایم یک گبر شروعات چی بگم حل لذی بسیار ساده در دور از مو حل چی جور کده تیار کده است بریزو که صرف چیز میخوای که آذرگو بریزی که است قدم بال کنه و مطلب مشترکه یک نفر نمیتونه مطلب ما تنها د ذات خو کسته نمیتونه مطلب یک 10 نفر 20 نفر شاید نتنه مطلب آذرگو اگر د عنوان اشتوای نمگم پوری آذر حتی که مثلا کسته 10% آذرم کسته که باید بسیار کلان بسیار کټه قوت بسیار د قوت کسته میتونه منیزی با خو ما تفصیل کسته شما رو مگم خالی ما پیشکای مگم که دمیال دمزی پوزیشن که آذر است فول د قراری فول د آسانی میتونه حصه تجارت جهانی جور شده تمامی چیزایش تیار کرده است صرف اراده میخواه و اراده میخواه و بریزی کسته عملی حرکت کدو میخواه و بسیار آسان است در نظر از ما کسته بسیار آسان است. خب اینال ما جواب شرکست موگم لیکن پیش از او که ما جواب بدم ما کسته میخوایم برای دوستا کم کلیرفای کنم شاید برای بسیار دوستا کسته یه واضح نباشه که مطلب ما چرا که اگر ما سولوشن پیش کنم بعض دوستا شاید چیزر کسته قبول نکنه مطلب کسته ذهن شیر قبول نکنه وجهش از خاطر زو که او یک ساختاری که تو میخوای نه یک تجربه که پیشکایی که تو ضرورت داره نه برای زگوچ تو بخوای بفهمی تو یک بنیادی علم شی تو ضرورت داره دیگه ما نمیگم علم شی تمامی مو داره مو کسته صرف گبی ریالایزیشن است ریالایزیشن یعنی است که مثلا یک چیز تو خبره صرف است که تو دماغ تو کلیک نه فیلال در دماغ تسته لیکن او جزایش کسته جداش ده تو جزایش که جای کینی تاویش in one place که ما گفته انگلیزا کسته در انگلیزی ترم هم fall in place میشه پرزایش کتی ده تمامش که fall in place شد بازو یک چیزی جور میشه که مثلا کسته کار میده. خب
نال ما مطلب پیش از اینکه برم طرف از اون ما میخوایم که کویتر که بگیرم مطلب ما د عنوان مثال کویتر که من در میدم تو رو میتونی ولی هر شهری تو بگیری مثلا تو د هرات میشنی تو کابل میشنی تو د مزار میشنی تو د مشهد میشنی تو د میلبورن میشنی تو د یگو شهر د سویدن میشنی خلاصه تو د هر جایی که تو میشنی مطلب قابل عمل است تو مغرب میشنی مشرق میشنی شمال میشنی جنوب میشنی ریزه شهر میشنی کټه شهر میشنی تمام جایی که قابل عمل است د عنوان مثال ما که کویتر ما مثلا که د کویتا ما تقریبا 13 سال شده که ما که کویتا نرفتم خال دوران زی 13 سال لیکن ما ویدیوهاش که وشمنم فوتوهاش وشمنم مردما که مور ما گپ کی میزنه مطلب ما در اون مری تر اندازه میشه مطلب هر چقدر که حاضر هستی پیش که مثلا کاروبارم که شما خبرن ور د انگلیسی که استم ما مام ان پاپس که است ما ان پاپس ان شما خبرن مام دیگه کارم که پاس بابرم که نو متر کاروبارم که مثلا که تو یک دکان که است کرایه نه مطلب شټر شی بال نه دیگه شلفار ولش میچنه گلماری ملواری نه سامان منش لود نه دیگه بزونور که است تور مامن پاپس والا که است مگه این تو من مطلب آزرگو تمام شه میمونه بشک تو دکان است تو که است دو دنا کمره باشه دو دکان تو یک جای کی کنی سه دکان یک جای کی کنی 10 دکان تو یک جای کی کنی مدل شکست سیم است تو یک کرتا 50 دکان یک جای کی کنه تو نام شهر مارکت ویدی یک کرتا بعضی که سیم مدل شکست سیم است ای که تو اگر زیاده مو کاروبار که منی تبال که حاضر درو مونه منی مریاباد بیروری که مشه و دیگه جای مشه تمام هر شخص که حاضر گمونه اینا تمام شکست حصه تجارت جهانی حساب نمیشه اینا که او مدل کونه است خب اینا مثلا کویتا ولر که درو شمار درو مثال شو حاضر گو این زیاده من د مقابل شما وش نه یک بل مال زماده خالی و دکانای رزق قد مال که کامیاب مقابله خنه میتونه تو منی مال کی مور تو از الف تا یا تو تمام سامان میشه تو کالای استوم میلام شه کالای بیگم تم میلام شه از اولاتای تم میلام شه سوزی تم است گوشت تم است دال است مونچ که روغن است تونج بیل بجلی و بیل گیس خام که تو پیمونی تو مطلب هر کار که تو بگی از فایننس گرفته تا سامان ضرورت بگر سامان خانه خور پرده خانه تم تو اونج میگری خشت و چیزام که تو زونج میخری خلاصه تایری گاڑی خم تو زونج میخری تیل گاڑی خم که تو زونج میخری خلاصه تو زونج هر چیز که تو یک دکانی تو میخری خوب از خامخا دیگه چیزا نمیشه قیمتایی که اونا میگه قیمتای زنا که بسیار بسیار لو چرا که اونا د حسابی فرانچایز والا ما دیگه اونا مثلا د حساب کنټینر که سامان میراو و د حساب کنټینر که سامان ورده خو یک دکانداری بیچاره کی مورد حساب گونی که است از بازار میخره خو قبل خنه میتونه قدزو که است دیگه مزو خاطر این مدل که است توخ کی د کویتم که است درو فی الحال درو میچلا لیکن این که است دایده که است ناکام شین ما مطلب منی امریکا ما که شارعش میگشتم تو مقدم یار یک گلوک دن ریزه تاونا است مثلا که است یک دن ریزه چیزا که است مین استریت که مطلب مین بازار شی است کوم تک شما د کویتا مثلا تو لیاقت بازار داره یا مثلا تو سنیری مارکت داره یا مثال تو د بروری که موری روڑی علی آباد را تو امن یا روڑ حسین آباد که تو اون کار دو طرف مطلب دکان دیگر یار دکان است رش کش مردم مور یک تمام تاونا و چیزا که است اون متر دکانا که است الو تمام دکانا دروازهش بند شیشهش میده یا دروازهش بند است نه یگو گودن دکان که است کنجا که وازمورم که است فود سرویس والا است که گو کس مثلا گو برگر سودا کنی گو چیکن وینگز که سودا کنی گو بریانی سودا کنی یا گو کباب مباب که سودا کنو خوراکی که مردم مخره خودم چون خبرن فاست فود والا که تهانو زرمنده خب ما که زیاد تفصیل نمیگم خبر استم شما تمام شم سرشم خلاص میشه ما تیم شما رضای نمونم ما که طرفی سولوشن مونم خب سولوشن چی چیز است سولوشن بیل که ما بازم دوباره مثالی پاکستان بدیم مثال کویتر بدیم چرا که برای دوستا که است معلوم دار کرده است فامیلیار اکثر مردم که است خبره مطلب سیچویشن خبرم خاطر فهم از او که است برای شما آسان است خب چطور میتونه فرض مثال تو د کویتر است ما از روی کویتر دیم مثال بدیم شما چطور میتونه من تجارت جهانی که است جشن تو د یک سه که است د کوای مریاباد یک چند گروپ یک چند نیمه که است د دشت بروری چند خانه که است موجود کرده خو یک چند خدزی که چند هزار خانه که تو د بروری داره چند هزار خانه که تو د مریاباد داره تو چطور میتونه حصه جهانی چیزاش نه حالان که تو بعض اوقات از مریاباد بروری رفته تو برای تو سخت نه فرض مثال تو زنج د کراچی مور را بند میشه تو زنج رفته نمیتونی
تو دزی است چطور میتونی من تجارت جهانی جوش کنی؟ فول آسان است اگر شما سولوشن بخواین. مسئله این است که تهانوز که آذر که فوکس کرده و صرف کست بریزی جور کرده که ما اولی جور کن، ما کست اولی مو کست سری را باشه، سر چوک باشه و اونچ کست چند دکان باشه و دکان کست ما کرایه بدم و زندگیم کمفورتبل برزیل و اول بکم کرایه مرای زنجی جمونم زنجی جمونم مثلا کست یک زی دکان از دکان کست دی خلاصه کانسپتی آذرگی کستم زو الله جوشت که اگر ما یک منزل و منزل خور دو منزل خور ما سه منزل کست جورنم مطلب تصوری آذرگی کست اینمزی الله کست بوده. دیگه ما صرف میخوایم اگر میگم می آذری که در آباد بروری اگر من میخوای کست ایسه تجارت جهانیش نه بالکل در قراری میتونه صرف شرطی است که از ذهنیت را که مودری که مثلا مولی بخری از اینکه تو کست بالتر موری حال تو در پاکستان شیشته تو شهری پاکستانی است و تو خبر است منیوزو پاکستان منیوزو ملک تو شیشته منی نمزو ملک است انگرو کمپانی است. مثلا ما یک مثال میدم ما مطلب چند روز پیش کست توهم کردم مثلا کست که مطلب منی پاکستان کست متر که مثلا منی امریکا است مو مطلب مگه 500 فارچون کمپانیز و 500 کلانترین کمپانی امریکا کست منیش کست دیگه که مردم کست اونجا زیادتر سرمایه اینوست که مطلب منی زو کست من دیگه ما مطلب منی پاکستان توهم کردم مطلب ما لیست داده نشر کست گرفتم منی زو تاپش کست مطلب انگرو اونایی که در کویتش تا اونا انگرور زیاد میشناسه چرا که چیز عمر نام شکست او کست منی عمر او کست ماده منی پی تی آی کست شامل شد قدیم عمران خان کست اونا بنیانگذارای پی تی آی است دیگه او انگرو کست یک کانگلومریت کمپانی کانگلومریت دا مطلب حساب کنو که د جایزی که تو یک دنه بیزنس داشته تو ملتیپل ایسه بیزنس داره نه اونا کست از خود خو چای چیزا داره مثلا کست چای گیس داره مثلا اونا کست اکسپلورن مورن زمینار کست خاص رو د علاقه سند کست زمین ده کست که گیس ذخایر گیس که پیدا کرد و چای گیس کست برش مزنه گیس که برو بدرنه ازو گیس کست استعمال اونا سیمنت کست جورنه و موتر کست اونجا کست کاد جورنه و شما خبر هستند که منی پاکستان کست بسیار کلان یک از کلانترین کامیابترین بیزنس همونایی که مطلب اونا یوریا جورنه یا کات کست جورنه شما خبرن دیگه ملکارم کست سپلای افغانستان کست کلان سپلایر شیم ناست سیمنت رم کست پیدانه گیس شما خبر هستند منی پاکستان دیماند گیس کست چطور است و دویم کست اینا منی سافتویر هم کست علامات مطلب سافتویر جورنه برای بیزنس ها کست لیکن ما دیتیل زیاد خبر نیستم مطلب ما سرسری تو کنم ما خالی یک مثال کمپانی رو بدم چرا که ویدیوشم دراز نشنه دیگه یک بلو مثل یک بلو کمپانی های دیگه است و یو تر کمپانی است که او پابلیکلی تریدینگ است یعنی مطلب منی کراچی استاک اکسچنج کست او کمپانی لیستد است یعنی هر کمپانی که منی استاک اکسچنج است شما عنوان شهری حق شما است که شما منیز اینوست کنید شما بخن هر کمپانی شما خبر است شما از 50% که زیاد شکر شیرز شگو کس کی داره او تقریبا اون تو میتونی اور کست بالکل از دست دیگه بگیری خلاص کنی تو خود تو کست ران کنی شر خب ما کست مارکت کیپ شد مارکت کیپ مطلب یعنی قیمت ازی چنده پورا سرمایه ازی پورا هرچ قس کی داره مطلب هرچ قس کی وسایل داره و نالج داره و تیم داره و هر رنگ وسایل کی داره تمام قیمت چنده امی کمپانی خود چه اگر امروز د سودا بور کست می چند است 770 میلیون دلار است قیمت کمپانی یا کانگلومریت دیگه نال تو کو و یک کمپانی است که فرم سالسر ده حد پاکستانی است و از خاطر از اینترنشنال میشه که سامانخ برآمد نه در دیگه ملک هم کست برآمد نه دیگه نالم زو خاطر کست دیگه اگر مت بازرگوی چیزا بخره توی نوان شهری پاکستانی فول د قراری یک راست که تو مور شیرز میخری او تو چیزا نمونه چرا که تو اختیاری کمپانی نمیتونی داشته باش ما زو الان ما کستم میگم خودی کمپانی رو تو بخری خوالی باز بازرگو شاید سر خرج کنه یار 770 میلیون دلار خو مزاح خونه یا 1 لک دلار امریکایی تقریبا کسته در نظر ما 2.5 کروڑ روپیه پاکستانی کسته میشه لیکن بس شما ایرم سوچین که هر اولیر تو د مریواد هر اولیر تو د بروری که تو کنی د حساب کروڑ است هر اولیر که تو کنی د حساب کروڑ مور دیگه سولوشن از اوی ترسته که مثلا منی امریکایی مثلا مردم سولوشن نه یه است که تو مطلب اور نام چیزا من مطلب تو خود تو کس از خود تو اینجی کمپانی جور منی دیگه او کس چطور نه مثلا یک ما میگم یک مختانه خرده نمیتونه مخ مرتب یک دن گاڑی یک نو چیزا کس ما شاید کم استراگل کنم برای یک دن نو گاڑی یا یک دن اولی کس برای خو چیزا کنم دیگه خود تو رنگیز مور تمام از ورگو تقریبا من ترسته بس دیگه یالی لیکن اگر اینجا فر مثال
10,000 آذر ما جایی که مشار کنم شمنیش مینداخته اونا میتونه مطلب منیجی که است پاسیبیلیتی است خو اینالی پیش از اینکه ما مطلب تفصیلش بگم اینالو که است چیز است اور دمنی امریکا که است هولدینگ کمپانی هولدینگ کمپانی ترست که فرم سال یک کمپانی است مردم که است منیزو پیسه که است مینداخته منی کمپانی تو که است پیسه اختو مینداخته پیسه مردم جایی که شمنی کمپانی هر کس مطابق شیر شي یگو که است میتونه $10 مینداخته یگو که است $100 مینداخته یگو 1000 مینداخته یگو 1 میلیون مینداخته یگو 10 میلیون مینداخته دیگر کس مطابق چیزی شکست بیسد اون شیر شکست ورش کس که پروفیت نه یا لاس نه بیسد اون سرمایه تو دیگه کلو انداختی کلو پروفیت تام کلو بودم کلو که لاس کردیم لاس تام لاس است به هر حال دیگه نال مثلا تو که هولدینگ کمپانی که تو جور کنی آزرگو گرمانی زو کست بینداخته دیگر ما شمار گفتم یک اولی شما 2.5 کروڑ روپیه پیش آزرگو خود اولیا میخرند که تا روز اولی سودا فروخت میشه حساب کروڑا است یعنی اولی خمنی لاک نمونده دیگه شما خودتون خبر هستن زمینای شما کست یک ریزه زمین که ما درو تو خونم یار یک دنه زمین 1000 فوت تو کست جی کست 50 لگ ولا امزل کست لگ ولا کست مور 2000 فوت تو کست منی کروڑ مور حال دیگه تو خو ما مطلب دور جای شرم گمال خوب جایشی دیگه خو شما خبر هستن تمام شد منی کروڑ است دیگه $1 کست چیز نه مثلا ما تو روشم $1 تو ضربی 10,000 که تو بیدی نه دیگه شما خودون چم اندازه دین دیگه مطلب کست چه قسم مثلا کست پیسه میشه دیگه مثلا کست 10,000 یک لگی تو کست تقریبا یک کلان چند $1,000,000 کست میشه حساب چیزش مخال دماغ درو مید کلکولیشن تو چرک ما فوکس بلی ویدیو زیادی منره یعنی شما خودون چم اندازه دین یعنی مطلب اگر چند هزار خانه ازرم کست کی ویل تو دو ازرگو کی منیشی بیندختن سرمایه بیندختن تو یقین کو تو متنی کمپانی مثل انگرو رو بخری دیگه اینالی مثلا دیگه اینالی یا فرم سال کسته ما کس الټرنیټیو سولوشن چې الټرنیټیو حل شرم کس برای شما ما مطلب خالی فوکس از ما بله انگرو نیست خو بعضی چیز خوینال شما خبر هستن که انگرو کس کامیاب کمپانی است اسلام زیوری دمنی پاکستان یک بلوک دیگه است دیگه خو مقصد دیگه باز مسته مقصد دیگه باز ما ترسته که آزرگو د عنوانی د عنوان طایفه مو کس الریدی مو چیزا داره چنده داره لیکن مسئله از مو ترسته که مو چکار نه قدزو چنده ما پیشم بریزی گپ زدم مو قد چنده که مو مونی مو پیسه که جمع منی برای چیز جمع منی مو خدا دور کنه مو برای فاتحه یا مطلب کست خدا میشه خاتم خانه را آباد کنه برای عرسی باشه برای شنوخوری باشه برای زی چیزا کست مو پیسه خور کست جمع منی لیکن وقتی که ما میگم وقتی که مو یک ساختار اجتماعی یک چیز داره دیگه او ساختار اجتماعی چیز است در صورت چنده داره لیکن ما میگم تو زی لیول چنده تو بال شده انوار قومی کست تو بال در لیول قومی که تو بای مردم که سرمایه مینداخته چرکی منی کویته یک بلوک مردم ما سروکار که درو مردم خبر هستم که گلوک مردم درو سوچنه خب میگه یار مو کست پیسه داره مو پیسه کجا بینداخته امیخ مطلب از به امیخ مطلب ایده نیه دیگه نه مطلب د دماغ سوچ نیه نه که مردم کست خالی زمین بخره اولی بخره چرک اونا دیگه راه نداره د دیگه چیز دماغ درو کار نمونه چیکار کنیم میگم پیسه داره ما پیسه خود کجا پساو کن پیسه ویلیش کست تام بر منی روپیه بیل روپیه ویلیش تام پر دیگه ما چیکار کن خب مجبور یا طلا میخری یا اولی میخری دیگه مردم خمزه سوچ نه مثلا گفته از $1 میخری دیگه د پیش کست تو میل دیگه راه نداره بیچارگو دماغش کار نمونه دیگه امز خاطر ما سولوشن درو پیش نو که اگر مو هولدینگ کمپانی مو کست جورنی یک آدم پیش $1000 اینوست نه یک آدم پیش $10,000 و شما خبر هستن که بعد از گو من میلیونز $10 کست درو بزنس نه یا مثلا درن سرمایش درن مونن حال خو مثلا د مریاباد و بروری اولی منی کروڑا است حال خو د استرالیا کا ازرگو کی نارمل یک ریزا اولی میخری تو کست د منی میلیونز میخری دیگه مطلب کم سے کم منی چند $1 تو کست که میخری خب به هر حال مطلب آزرگو کست در نظر از ما سرمایه داره و میتونه و اگر فر مثال مو او طرف رفتی نال مو بینیفیت زور فایده زور کست ما شمار دارم میگم یا خو تو اسے تجارت جهانی میشه نه مثلا اگر تو بگیر ما زیرو کمپانی جور کدو شروع کن مو نداره واقعا کست مو مهارتایش نداره سیچویشن برای مونی است لیکن یک کمپانی که آلریدی جور کرده است و او د پابلیکلی تریدینگ میشه و تو قانونا کست تو خریده میدنه و تو اگر منم میگم مطلب $770 میلیون لازم نیست تو $770 میلیون تو پوریش کست بخری تو گفتم که از نصف شی که تو زیاد میخری مثلا کست تو 60% شرکت تو بخری بس تو کمپانی است تو اون تو مطلب کنترل شده گیرست ما اختیار شده گیرست ما بس منم میگم مطلب تو منی کمپانی چنج کو چرک پیش چی از ما
تجارت کمپنی شده مطابق یک کمپانی ما دیگه کمپانی خریده چندنر منی شهر از مو دوسیه دنر خریده تب از باستن یک کمپانی بود و کستم زیرا که ما در گپش میزن هولدینگ کمپانی اونا د باستن خریدت بزین ما د شهر از مو خرید از شهر از مو کست کم دور د غول د منی یونیورسیتی وینچ کست یک شهر دیگه اونجا چندن کمپانی خرید بزنار کست تا مرج مکد مطلب بهتر مکد نو تکنولوژی کست منیش میورد به هر حال دیگه ما مطلب مو دیلینگ ازور کست وش کردم پورا پروسس چی که مثلا تو یک چطور کمپانی رو میخرید تا اون کست وش کردم دیگه امزو خاطر ما کست دماغ از ما کست اون کلیک میکرد نه مطلب هر کس مفهمه دیگه خب مطلب چه قص آسان است صرف د پیش است که پیسه باشه دیگه کمپانی که آلریدی رن تمام چیز منه خب بنفیت از برای از خم شک تو بغیر از اینکه تولی بخری و طلا بخری و دلار بخری بغیر از اینکه تو یک رای سرمایه مشکی و سرمایه کلان در کلان لیول و فایده از که از لحاظی برای شخص برای خاندان برای زیوم شکی تو بله سرمایه تو کسته بال میشه سرمایه تو نو دماغات کلیر نه بال برای نوجوانایزم کسته چیکار میشه برای نوجوانایزم میشه که فرض مثال اگر ریال ما میخوایم برای کټ کمپنیای پاکستانی بندخت ما باید 1000 دانه شناختگی داشته باشه و بچای مکسته بچارگو خاننده باشه و تجربه داشته باشه و تمام چیز داشته باشه مور دمنی دور کسته بندخت 20 سال 30 سال کار کنه گوری زری لیول کسته منیزو بورورم که تو منیزو اندخته بیتنی نتنی قد زو پنجابیا و اردو سپیکینگای کی یا قد زو غنای کی قد هزرگو تعصب درن یا قص تیز استن تو قد نشتور مقابلا دیگه مزو خاطر لیکن اگر تو ازرک است دنوان چیزای اونجا کامیاب میشن صورت یک هولدینگ کمپانی جور نه و اونا کسته منی کټ کمپنیا مور کټ کمپنیا میگرن خو تو خو بس انفلوئنس داره تو شر کټ سرمایه خطون جندخته بزمزو خاطر تو میتنی رای بچار آزرگور واس کنی که اونا کسته انترنشپ شکسته باه و آزرگور کسته تحت هر اکسپرت یا مثلا تو منی تیل که اکسپلوریشن که اونا مونه یا فرم سال خوکا منی زوار چیز داره تو از انجینیر ضرورت داره تو منیجرز کسته تو ضرورت داره تو سیلزمن ضرورت داره تو ادورتایزمنت ضرورت داره تو وایرینگ والا ضرورت داره پلمبر تو ضرورت داره هر چیز که تو بگی وضو منال مثلا تو یک دفعه که انتر شروع کردی منال مثلا نظرگو اولاتایش که فول د قراری تو میتنی منیزو چیزا که است بوبری اول د صورت انترنشپ اکسپریانس که شد اون د لیولایش که است تو بال بوبری خو یالی دیگه قومایی که مثلا اینج مردمات د منی امریکا یهودیار مو خو نه چطور ترخینه می ترخینه دیگه آدمایشی بچای شر د اسکول پاس بشه کالج پاس بشه آلریدی گاله گیدن منی کمپنیا که است خامخا دیگه د بنیاد شناختگی او همیشه د انج مگایی مطلب مگایی اینجی میتر نمونه تو چی قضیات داری مگایی میتر نه که تو کیر میشناسی ده اینجی خو مثال ده منی امریکا کسته مگر تو اگر میخوای پیش بری خالی کافی نیست که تو یاد داشته باشی این هم کافی است که تو کی کیر میشناسی ده بنیاد شناختگی کسته بسیار کسته پیش مور خب اینالی و ما کسته صرف یک گنگرور کسته دنوان مثال دادم لیکن شما دماغ واس کن گرد برخ کسته شما تو کن چقدر کلو سیمنت والا کسته کارخانه است کمپانی است که رن یا فر مثال کسته استیل است دمونه یزو کسته من ریلوی است یا فر مثال ایرلاین شما است گیس کمپانی است چای گیس تو خرده میتنی چای تیل تو خرده میتنی شیپینگ لینز تو خرده میتنی شیپ کنتینر والا چیزر کسته تو برش کسته خرده میتنی تو کن مثلا تو چی چیزار کسته تو من خالی روگا پاکستان مگر تو دمانی امریکا میگی یقین که شما پیسه بیان شو که ما برایشون کسته بیخری مزاق نه اون سریاس میگم قضا آسان است دیگه مثلا منم گم سیر دمانی من هر چه استرالیا بگی کانادا بگی چین بگی روس بگی این هند بگی ماليزیا بگی اندونزیا هر ملک تو بگی پاکستان برای سختی کن دیگه ملک سرمایه تو خطوب د دې پیسې واشه دنیا د پیش تو زارینه دنیا د پیش تو زارینه کی مطلب کسته تو بیا د منی کمپنی از مو کسته سرمایه داری کنه منی عربی ملک کسته تو منی هر چیز تو خو پیدا مشد گپ سرزی است کی مطلب گپ خلاصه گپ است کی ایسه تجارت جهانی شدو اینی قزاقستان است صرف برای زو چیز است که مو اراده میخوای و یک جای شدو میخوای اینی ذهنیت تبدیل کدو بسیار تختمی قسم ما ویدیو جوړ تاو گپ است کی اینی ذهنیت که مو بدلی کنه که اگر مو آلریدی یک ساختار یک استرکچر داره که مطلب دینوانی چنده قومی که مو خدا نخواسته صرف برای فاتحه و برای عرسی کسته چه زمانی مو میتنور کسته برای کامیاب برای بیزنس های برای چیزای کسته کنی و اور کسته برای اگر مو انت خریدو شروع کنی یقین کو منی امریکا باشه منی استرالیا باشه منی کانادا باشه منی خود پاکستان باشه منی هندوستان باشه منی ایران باشه منی هر ملک که شما میگین فول د قراری جای پای خواز میتنن فول اینفلوئنس میتنن عالم مردم ازرگوم گیار یک زمان مو کسته جنرال موسی بود آزرگو کسته خوب بدونزو که خدا جنرال موسی خدا بیامرز ده آزره کسته بیکس شده بیسر شده خامغه مش از خاطر زوم شه که تو دمنی وفاقی لیول آزره چیز نداره
دو در نماینده حاضر که دمنی بلوچستان اسمبلی باشه و هیچ کار نمیتن و که آوشون آتششون هیچ کار نمیتن. لیکن اگر شما دمنی کمپانیایی که در قومی لیول است مثل انگرور که ما مطلب کست شما رو مثال دادم یا پاکستان استیت اویل است مثلا کست تو ده مثال شما دی یا یک دنر لاین ریلوی را کسته ریلوی خودی پاکستان کسته یک سیش فرم مثلا تو یک لاینی که فول رش بیزی است از منی از کراچی تا لاهور مره یک لاین چه از کسته بیخره و بایر نو ترین بایر نو سرویس بایر آدمایش کسته بهتر چیزا کنه ام پاکستانی کسته سولوشن شمور کسته خودون چون یا مثلا کسته تو یک 5 استار هتلایی که مثلا اینترنشنال است خود اسلام آباد کسته تو میخری. خب بر دیگه شما خود شما اندازه دین که به خلاصه گپ می است که امی که مطلب مو صرف د مریاباد بروری ولی میخری گرمی رو مومزی برو خود بدر کنی می ذهنیت خود مو بدلی کنی تو یقین کو ازره واپس خامش خدش کی خام شده ور کسته قد خور کسته راس میتن و علمی ذهنیت اگر مو قدم ذهنیت مو استرالیا توخ کنی کانادا توخ کنی امریکا توخ کنی المانی امریکا تو مگم یقین کو تو ایرپورت خرده میتن تو جاز خرده میتن تو ترین خرده میتن تو ترین پلتفرم خرده میتن تو کشتی خرده میتن تو بندرگاه خرده میتن تو جزیره خرده میتن پورا جزیره کسته مردم میخره کسته تو هر کمپانی که تو بگیری تو خریده میتن هر چیز تو خالی پیسه ده پیشته باشه هر چیز تو خریده میتن زمین بگیر هر چیز که تو بگی برای فروخت است منی دنیا تو خالی گشتو میخواد خالی تو دست پیسه باشه هر چیز کسته برای فروخت است و تو اینی تر تو کسته تو نمیتن که مو بر زیرو استارت کنی نه که مثلا مو بر یک دن کمپانی از مریاباد بروری جور کنی مریاباد بروری نداره دیگه نه صحیح بجلی وقتی که تو یک بجلی یک گیس که تو صحیح نداره تو دیگه چیز میتونی داشته باشه تو وقتی که مو از مریاباد بروری رفتن نمیتونی وقتی که مو از مریاباد تا کراچی بر از مر سختی نه خو نمیتونی لیکن دیگه یک ساختار یک چیزی که تیار شده کمپانی که آلردی جور شده تو خالی میخری شده باز او استیسته تجربه شی اسکیلز شی چلاندو شی تکنولوژی شی خود به خود کسته بریز ما دیگه ما منیزو در نظر از ما کسته گپ خور گفته تنسته باشم لیکن بریزی که ما رینفورس کنم همین گپ خور ما رینفورس کنم شاید بعضی آزرگو کسته این داوت باشه که یار مو فرض مثال پیش از مو کسته مو چند هزار خانه آزر کسته جمع شنی مو چند میلیون دلار هم کسته مو داشته باشی چند صد میلیون دلار هم مو برابر کنی چند میلیون دلار هم تو کارت میشه لیکن چند صد میلیون اگه مو برابر کنه اگه مو کټه کمپانی ار مو بلش چیزی خمونی که فرض مثال مو یار مو جنرال موسی گرنی مو منی وفاقی حصه د وفاقی لیول یعنی د نېشنل لیول اگر مو منی کمپانیش کسته 20 من دختی خوازر واپس هم قسط طاقت ورم شه و دویم کسته او تجربه که د پاراچینار شد تجربه پاراچینار پیش چیم شماسته دمانی پاراچینار مردم کسته منی ماها محاصر است کس دغم شد نیه از خاطر از کس دغم شد نیه که از او اقتصادی پاکستانیش کار نمیشه صبح اون کار قد آزرم کسته میتونه شونه لیکن اگر آزر کسته دمانی نیشنل لیول والا کسته انزولا کمپانیای پاکستان کسته میخره خو حکومت پاکستان یک روز نمیله که آزر غیر محفوظ شونه چرا که پوره اقتصادی نیشنل لیول شکسته د زیری چیزی از او اثر انداز میشه آزر زره دینه که احتجاج چیزا کن خالی میگم یار سرمایه خزینج برو بدرم د دیگه ملک منم شما ما اگر اینج غیر محفوظ استم به سرمایه غیر محفوظ بس ما اینج برم شم دیگه ملک مو برم و خود پیش تو زارین خود خبر که پاکستان برای 1 بیلیون 2 بیلیون دلار کسته چی قرار مونن یعنی شما خودون شما وجه اقتصادی پاکستان خبر مو پاکستان تو نکن مطلب تو سریلانکا تو پالیش کسته تو کو بنگلاديش حتی که تو کن مثل زور بوتان نیپال اینار کسته تو مالیشیا اندونزیا مردم هر چقدر تر کسته براهار برای تو واسمنه گپ سرزی کسته که تو دوباره میگم که تو پیسهش داشته شو و اگر مردم میگم مو پیسه نداره در نظر از من گپ صحیح نیست و ما دوباره میگم برای امفسایز کنم که اگر مو اولیا میتونه داشته باشه که اولی کسته منی کروڑا است اگر مو زمین میخری که زمین از مو کسته خالی زمین خالی کسته 2000 منی کروڑا موره و اور کسته تو بلیز 2 منزله 3 منزله RCC والا बिल्डिंगा जो ने कि हर कदम कास्टाइज ना कस्ता मा प्रसान में कदम को हर तबके जो कास्ट 50 लग वाला انزال कस्ता मोर ما خبر نیم دیگه وقت کویتر نیم که شما اندازه زده میتونین که اگر تو خالی برای استراکچر برای ساختار شی کروڑا په خرج نه و زمین شی شما کروڑا په خرج شما رو گفتم دیگه 2.5 کروڑ است 1 لک دلار است دیگه یعنی مثلا 10 لک دلار خرید میلیون دیگه خب برای ازره است خب میتونه از اولیای آزرگو که توغن وسایلش که توغن ما خمر اندازه زده میشه که آزرگو فول د قراری اگر بخ اراده کنه کسته میتونه و خاص طور پر آزرگو که د بارم کسته نه شما خبر است که چند هزار آزر د استرالیا است د یوروپ است چند هزار کسته منی کانادا است منی امریکا هم شاید دل منی هزار ها بیرسته دیگه خو نه خو ور کدام از نه کسته انجی برز نه هیچ مثلا نیست که مو کسته اگر اراده کنی اگر ایت کمپانی باشه و ایرم شما رو بگم اگر مو یک دنه بیتن یک تر یک دنه کمپانی
هولدینگ جوش نه و او تر کنال لیول ملتی نشنال والا کس کمپانی خریده بدن یک دن آذر اگر یک دفعه یک گروه آذر تنیست دیگه‌شی آذر خود خبری دیگه سیالداری والا دیگه‌ش هم کستم تر یک جایکیم شو دیگه‌ش هم کستم میخرم و این خوبی هم آذر است یک چیزی که بدی آذر تور میتونه دمنه خوبیش هم کنی باز ما ایران گفتم که در تروی زود تو میتونی از رگور کست اینترنشیپ کنی یعنی یک دفعه که تو منی زود تجربه حاصل کردی ما تب کم استرچ مورم کم دور شمورم لیکن ما از خاطر از که فایده شمورم دیگه اینا هم یار مو یک گلو گازرگو نوجوان از مو بیکار است باینچ کست ریڈی ده کست یا فر مثال کست چند هزار آذر کست ما شاید چند لگ نوجوان آذر کست ال دمنی ایران است بچارگو سنگ بری مونه یا فر مثال گوداری مونه یا فر مثال کست کار ساختمانی مونه دیگه یا کاری باغبانی مونه مانم گم کارا بدن نه ما خود کس ریڈی چلاندو ما کس خود چوله سودا کردم خود پکوڑا سودا کردم ما اج عیب نیست کاری فیزیکل ولا سخت ولا هر رنگ کار کردم ما منی کار عیب نمیگم لیکن ما گو ټیلنت نوجوانا یقین که اگر از رخ رجحان چی طرف شونه که موضوع کمپنیار میخری و منی حصه تجارت جهانی مو کس روح خورمنی و اورم کسته یقین کو مو کست شاید آذر کمبوتی کنن نوجوان کمبوتی کنن از کار این دخترو آذر گو کی شمو تمام روز شی دست چی نالن ان که مگیار اینا کالای نو مبشه سندل نو مبشه سری گلی تپای گلی چر دیگه جای نیه دیگه مریابات برور جای ریزه مجبور دیگه از سری روڈ علی آباد تا آخر روڈ علی آباد بور خو نو کالا و سندل خو شو دیگه دیگه شمو کس دست از ناد نالا اینستن خو صبح او ټیلنت اونا نداره ران نداره اونا بند است دیگه صبح ټیلنت از نگر یوز شونه یقین که تو شورتیج کمبوتی انسانی کست مشاهد داشته باشی اون مو نوجوانایشم که ایله با مگشته نکست تمام شی سرمایه آذر کست جور شه طاقت و قوت آذر کست جور میشه شرطی است که بریز نخورا باشه بریز نکست چیزا خو بریز نکست مو جور کنه و را است و ما گفتم آلریدی مو ساختار شر داره صرف است مو ساختار مو کلان کدنی است مقصد چ ری پرپس کدنی گفته انگلیزا مقصد چ صرف از بلی فاتحه و عرسی از بلی زی برو بدر کدم مو کست در ولی اونزو ببری که مو اجتماعی و اقتصادی مسائل کست حل کنی و دویم ما پیشنهاد گفتم درباره قوم پرستی هم دمزی تعلق داره اینمی راهکار است برای ازی که مطلب تو که من گفتم که مطلب اگر تو میخوای قوم پرستی ما از لحاظ آذرگی قوم پرستی چیز است قوم پرستی نگاهی از لحاظ از می نیست که مطلب تو مقصد تر تو اونه که مقصد است توی طرح که تو تهذیب جور کن سیویلایزیشن جور کن خود تهذیب دو کلانترین ریکوایرمنت شی دو کلانترین ضروریات شی که یک است تو ساختار اجتماعی دیگه است تکنولوژی خال ساختار اجتماعی ما گفتم مودره صرف است که ساختار تو ری پرپس کردنی تو گرفتنی تو کنورت کردنی دمره کمپنی‌ها که اونجا آذرگو سرمایه کاری کن ما چر کمپنی آذرگی درو میگم تو دمریابات بروری هولدینگ کمپنی میتونی در قرار جمع چر تو یک آفیس ضرورت داره تو یک ساختار یک سافت‌ویر ضرورت داره یک بانکینگ فایننس سیستم که تو ضرورت داره که مردم پیسې خورد انداخته بیتنه یا فیزیکل مایره پیسې خو مایره مینداخته یا کی ترانسفر مونه فر مثال تور میتونه کنیکت کنی بانک اکاونت ایش کسته یا د ویسټرن یونین مونی یا د حواله سیستم مونی یا ډایرکټ مردم مینداخته و اوس خود یک نظام داره که مردم موږ خو کی چک اند بیلنس بریش است یک ساختار بریزو کسته جور کدوش کم ټیکنیکل کار است لیکن قابل عمل است او کسته موشه د بنیاد کسته او آفیس شرکت تو د مریابات بروری رن میتن چر آفیس دیگه او که مطلب ویلث منیجمنت والا ټوټل یک آفیس ترن دیگه هیچ چیز که رن لیکن اونا کی کمپنیار میخرو کمپنیا خیچول شو میتن د سین باشه میتن پنجاب باشه میتن برانچایش د سین پنجاب باشه د دیگه ملکان باشه تو میتن د عنوان مثال ما خالی نه تو انگرور بخر تو میتن سوزوکی کی منی پاکستان برانچ داره تور بخری یا مهاره کی برانچ دمنی چیزا کس داره تویتر کس تو برانچ میتن بخری حتی که تو تویتر برانچ دمنی گو ملک دیگه خرده میتن منی سریلانکا د عنوان مثال خرده میتن دیگه نال مثلا تو کنال مثلا نال تو چیکار که تو تکنولوژی ترانسفر کردی تو کی کمپنی رن نو نالیج زو ایکسپریانس ضرور تو بچای ازرگو کسته ترانسفر منی ساختارم کسته برای جورنی فایننس کسته تو جور منی تو خیلی خود از کسته تو حصه گلوبال چیزی که جهانی که جورم خود به خود تو کسته استسته اینفلوئنس شما اون نالیج استسته اکومولیت میشه تجربه کسته اکومولیت میشه سرمایه استسته جمع میشه و تو برای می ضرورت داره دیگه ساختار اجتماعی ضرورت داره جمع شده سرمایه کسته انباشت سرمایه انباشت تجربه انباشت نالیج کسته و یک جای کار کدو کسته اینا خود به خود کسته مایه و اینا کسته خود به خود تو رو بنیادار جور نه که بوری تو کسته از بعد میتونی کټ کټ سوچا کټ کټ فکرای دیگر کسته کنی
دیگه دوستا که ویدیو میتونه دردراز شونه ما که دیگه گبام دارم ما که دیگه گبار نموگم تا که مطلب ذهن چم تیت نشنه چرا که ما دیگه گب گفتم بازی مین گب که از بلیشم که تیت میشه خو ما دوباره که گب خور پیٹنم مطلب خلاصه شي تا که رینفورس کنم می گب را می ایده را می مین چیز که در دور از ما من پاپس ولا کاربار کسته ما نمیگم که فول از بین رفته لیکن کسته ناکارآمد است برای یک قوم کسته ناکارآمد است کسته ضروریات یک قوم را در دور جدید کسته پورا نمونه برای ازی کسته مو کسته ذهنیت خود باید بدلی کنی و برای ازی کسته مو حصه تجارت جهانی جور شید برای ازی که تو حصه تجارت جهانی تو کسته جور شی تو باید کمپنیار بخری و کمپنیایی که آلریدی کامیاب هستند و روی ازو کسته تو میتونی انباشت سرمایه کنی انباشت تجربه کنی انباشت علم کنی نو تکنولوژی بیری و دروازه را برای نوجوان استعمال کنی دروازه رو واز کنی برای دخترو و بچه که مطلب از کالج بعد از یونیورسیتی بعد حتی از های سکول بعد اونا کسته بیتنه حصی کمپنیار منیج کنن تکنیکال کارایش کنن رن کنن و د گلوبال لیول کار کنن یک پایش د ځای که مطلب از مریاباد د بروري رفتنه تن یک قایش د نیویورک باشه یک قایش د سیدنی باشه یک قایش کسته د هانگ کانگ باشه یک قایش کسته د مسکو باشه یک قایش د تهران باشه یک قایش د دبی باشه چکر گشتم ور د دنیا کسته دیوا از کی سوچم که ازرگو بنا دیگر لیولی مریاباد بروری و کابل و مزار والا سوچ نم گلوبال والا کسه مردم کسه بریش کسه سوچ میتونه وای بسیار بسیار آسان است بسیار آسان است سختی از صرف چیز است سختی صرف این است که مو قایل کدنی است ازرگو که اونا کس یک جای کشنه د جایزی که مطلب مو جرگه جور کنی که یار مانم جرگه نکن جرگه برای هر موضوع خوب است همیشه کست خوب است حتی مو جرگه که خالی نشستن و گفتن و برخاستن است هم کست خوب است لیکن مانگم اگر مو جرگه مونی اگر مو سیاسی اگر مو اجتماع مونی اگر چیزا مونی د جایزی که مو مطلب اجتماع کنی که یار مو کست بوری فلانی سیلیبریشن کنی یا فلانی سیلیبریشن کنی یا فلانی حمایت کنی یا فلانی حمایت کنی ما میگم که اجتماع که مونه مریش یک چند صد فرق جمع مشه آخرش کست جیبای خرجت کن دغول کست پیسه خور کست بیل بگه خو مطلب کی کیپیبل آدم است بورنار هایر کن آدمایی که پروفشنال هایر کن اینالینی پیسه مور منیج کنه و این پیسه مور کست ببره د زیریزو کست کمپنی بخره کی تو صبح میتونه تو د لیولی وفاقی د نشنل لیولی پاکستان کست کار خود بتن د نشنل لیولی ملک دیگه بهتنه دیگه ملک بهتنه چرا که بعضی دوستای تر سوچنه که یار فرم سال شما لابی کن برای حاضر کست خب ما بور ما لابی کن برای اسم یقین کو برای اسم بسیار آسانه که ما متن بورم د دفتر یگو سینیتر بورم یگو دنم زی وزیر اعظم کست بورم یک فوتو بگیرم یک لازم بشن قچ گب دم سخت نیست یقین کو برای اسم سخت نیست یک فون کدو یک کال کدو یک گرفتو لیکن مثل از ما اونجی اونا هزاران دنه تلفن مثل از ما هزاران دنه خدش میلام مثل از ما هزاران نفر دیگه است که قزنا ملاقات نه ما برای نه اثر انداز شدن نمیتونم لیکن اگر دمانی از علاقه از نه ما یک کمپانی میخوام که اونجی مردمان روزگار جور مونه یک چیزیش مونه او ازیاد چی نموره او قبض ما وزن بالنه قبض ما انفلوئنس نه او زمان که اگر ما بخوایم گو کار کنم ما میتونم پس د جایزی که ما خالی فوتو سیشن کنم ما خالی بورم یک 5 منٹ 10 منٹ وری گپ دیم نیم گنٹه کده و کس گپ دیم یا او مثلا بوره گو قرارداد برای ما دمنی گو پارلیمنت کست برای قوم از ما کست پاس کنه او قد از مسائل از حل نمیشه لیکن اگر ما منی علاقه از نه ما سرمایه دارم ما کست کاربار دارم ما بیزنس دارم که اگر ما اونجی برو بدرشنم اونجی خانه صدها فرش یا هزاران فرش هرت میشه یا اقتصاد از هرت میشه او لازمی هر گپ که ما بگم بله گپ از ما کست توجه نه بله هر چیز از ما کست توجه منه اینی کسته اهم ای بسیار کسته اهم گپ است که ما خود بخشش باشه دوستا ویدیو دراز شده در نظر از ما قزگبار که گفتم لازمی است در ذهن شما یک گلوک سوالات میتونه باشه یک گلوک شما میتونه داوت باشه تانوز در ذهن شما تذبذب باشه یک گلوک سوال کسته میتونه باشه دیا حتی الटरनेटिवली شاید تو میتونه از ما که بهتر ایده در ذهن باز دوستا کسته باشه بهتر تجویز داشته باشن بهتر خیالات داشته باشن یا حتی تنقید داشته باشه بله از ما هر کدام در هر صورت که باشه اگر از ما برسن ما خوشحال میشم کامیاب باشین خوشحال باشین یک جهان تشکر